به سوال 21 میرسیم. سوال 21 فرم هفتم میگه که در یک ردیف حسابی حد 25 140 است. A 25 مساوی به 140. با این ترتیب حد پنجم از این ردیف است 40. A 5 مساوی به 40. حال پرسان شده که فرق مشترک چند است. قسمی که در سوال قبلی مشابه به می گفتیم که فرق مشترک در توسط حسابی از فرمول an منفی am بر n منفی m محاسبه میشه. حال an و am خود شماره خود قیمت حدها است که یکیش 40 یکیش 140. معمولا حد بزرگش an کوچکش am میگیریم که امروی علمی منفی سرکار نداشته باشیم. خیلی 140 منفی 40 بر n منفی هم نمبر از اون حد 5 و 25 است. 5 منفی 25 5 منفی 25 منفی 5 چون 140 حد 25 بود. از 140 40 کم کنیم 100 میمونه. از 25 که 5 کم کنیم 20 میمونه. بعد از اختصار ما خود می داشته باشیم 5. سوال 22 یک سوال لیمیت است. سوال است که لیمیت x تقرب به طرف 16 از جذر چهارم x منفی 2 تقسیم جذر x منفی 4. اگر 16 را در سوال وضع کنیم 16 خودش 2 به توان 4 است. جذر چهارم 16 که 2 به توان 4 میشه. توان که جذر خلاص شد 2 تنها میمونه و 2 منفی 2 میشه 0. همچنان در پایین جذر 16 4 است. 4 منفی 4 هم میشه 0. میگیره شکل 0 بر 0. لیمیت های شکل 0 بر 0 از طریق تجزیه هم قابل حل هستند. از طریق مشتق گیری هم قابل حل هستند. همیشه به چه طریقی را انتخاب میکنین که براتون آسان تر باشه محاسبهش. اگر احیانا تجزیه آسان میشد تجزیه کار میکنین. اگر احیانا مشتق گیری آسان میشد مشتق گیری کار میکنین. کل حرف ما خود درباره ازی است که زودتر به حل یا به نتیجه سوال برسیم. برای سوال فکر کنم تجزیه نسبت به ای که ما بگیریم این سوال را از طریق مشتق حل کنیم آسان تر میشه. پس لیمیت x تقرب به طرف 16 باشه. جذر چهارم x منفی 2 هم باشه. پایین 4 را 2 مربع نشده میکنیم. منفی جذر x را جذر چهارم x مربع نشده میکنیم. مربعش که جذر چهارم اختصار میشه. پس جذر دوم به دست میاد بعد اختصار و چیزی که در خود سوال داشتیم. یعنی در سوال تغییر ایجاد نمیشه. اگر ادامه بدیم لیمیت x تقرب به طرف 16 باشه. صورت جذر چهارم x منفی 2 باشه. مخرج وقت تجزیه کنیم به دو قوس تجزیه میشه. یکی جذر چهارم x منفی 2 قوس دیگهش مزدوجش جذر چهارم x مثبت 2. حال اینی قوس که در صورت وجود دارم را یکی از قوس مخرج اختصار میشه خلاص میشه. راستان دیگه 16 قیمت گذاری میکنیم چون حل سوال به دست بالا هیچ چیز نمانده از خاطر 1 میگیریم. جذر چهارم 16 قسم قبلا گفتیم 16 2 به توان 4 است. حلش 2 میبره و 2 جمع 2 هم میشه 4. یعنی جواب از سوال 1 بر 4 است. بر سوال 23 سوال بسیار آسان در مورد پولینوم. سوال است که px مساوی است با x مکعب مثبت px مربع منفی 9x مثبت 9. گفته اگر این پولینوم بر x مثبت 3 قابل تقسیم باشه قیمت p چند است؟ اگر بر x مثبت 3 قابل تقسیم باشه هدف ای است که شما x مثبت 3 را مساوی به 0 میمانید. قیمت x پیدا میشه منفی 3. اگر منفی 3 در سوال وضع کنیم باقی مانده به دست میاد و چون قابل تقسیم است هدف از قابل تقسیمی است که پورا قابل تقسیم است یعنی باقی مانده میشه 0. یعنی اگر منفی 3 در سوال وضع کنین حل مساوی به 0 است. خیلی منفی 3 جا وضع میکنم به جای x مکعب نشته میکنیم منفی 3 مکعب مثبت px مربع به جای xش منفی 3 میگیریم. p ضرب منفی 3 مربع منفی 9x است. منفی 9 ضرب منفی 3 میشه. مثبت 9 آخری هم خودش باشه
وقتی منفی 3 وضع کنیم حل باید مساوی به 0 شد. منفی به تان تاق پس منفی 3 به تان 3 27 میشه. منفی به تان جفت مثبت 3 به تان 2 9 9 ضرب پی 9 پی. منفی ضرب منفی مثبت 9 ضرب 3 27 مثبت 9 مساوی به 0. مثبت 27 منفی 27 همراه دیگه 0 میشن. مثبت 9 اگر رو طرف ببریم 9 پی مساوی به مثبت 9 تو رو طرف منفی 9 میشه. بعد 9 همراه 9 خلاص کنه پی مساوی به منفی 1 میمونه. سوال 24 سوال تکراری است. میریم به سوال 25. سوال 25 میگه که f(x) مساوی است به 0.10 کوتانجانت 0.6 x. گفته که برای تابع شما پریود پیدا کنید. بر تابع مثلثاتی اگر ساین و کوساین باشه پریود 2 پایه بر ضریب x حساب میشه. بر تانجانت کوتانجانت تنها پایه بر ضریب x حساب میشه. ضریب x اینجا 0.6 است. خیلی جواب بر پریود 0. پایه بر 0.6 میشه. پایه بر 0.6 میتونین اشاره را اختصار کنین در صورت یک دانه 0 بانین که 10 پایه بر 0.6 بالا 1 پایه است. ببخشید بالا 1 پایه است. اشاره خلاص کنیم 1 0 بانیم 10 پای. مخرج چون اشاره خلاص میشه تنها 6 10 پای بر 6. در جواب اول را اگر شما اختصار کنین 10 پای بر 6 به دست آورده میتونین. بر سوال 26 داریم که انتگرال 0 تا به 1 3 ای به توان 1 بر 2 x مربع نظر به x. 3 ای به توان 1 بر 2 اعداد ثابت هستند. از انتگرال بیرون چون میکنیم 3 ای به توان 1 بر 2 در بیرون میمونه انتگرال 0 تا به 1 تنها از x مربع نظر به x. انتگرال x به توان 2 رو وقت بگیریم نظر به قوانین انتگرال میفهمیم که توانی که زیاد میشه x به توان 3 در مخرج توان 9 اضافه میشه 3. قیمت گذاری از 0 تا به 1 برای می قیمت به اینجا مانده. در انتگرال ها بچیم شما میتونین که در جایی که قیمت گذاری وجود داره در موجم عدد را از قیمت گذاری بیرون بکشین. از خود 3 اگر بیرون برای 3 امره از او 3 که در صورت از اختصار میشه تنها من ای به توان 1 بر 2 ضربه اول 1 وضع میکنیم 1 به توان 3 1 است با 0 وضع میکنیم 0 به توان 3 0 است 1 منفی 0 1 میمونه ضرب ای به توان 1 بر 2 خود ای به توان 1 بر 2 یا جذر ای خودمان. بر سوال 27 یک سوال که ماتریکس داریم. ماتریکس بالا پس نامش چطور است که 2i جمع 7j و مرتبهش از 3 در 3. از این ماتریکس پرسان شده که مجموعه عناصر سطر دومش چی میشه. خب ماتریکس 3 در 3 است به این معنی که 3 دانه سطر 3 دانه ستون داره. اگر اینجا را عناصر سطر اولش حساب کنیم عناصر که در اینجا می باشه عناصر سطر دوم میشن. و این عناصر سطر 3 در سطر دوم عناصر رو باید پیدا کنیم به خاطر که مجموعه عناصر سطر دوم از ما خود پرسان شده. در سطر دوم اول آی جی آی نمبر سطر مانا میدم. در سطر دوم آی دیگه 2 است 2 ضرب 2 میشه 4 جمع 7 چی و یک دقیقه صبر دیگهش هم 2 ضرب 2 4 جمع و دیگهش باشه دیگهش هم 4 جمع. این حاله جی نمبر ستون است دینی ستون اول میشه از خود جی 1 است 1 ضرب 7 7 دی ستون جی 2 است 7 ضرب 2 14 میشه و دی ستون جی 3 است 7 ضرب 3 21 میشه 4 جمع 7 است 11 4 جمع 14 میشه 18 4 جمع 21 میشه 25. چون مجموعه عناصر سطر پرسان کرده جمع میکنیم 1 جمع 8 9 9 جمع 5 14 4 حاصل بر 1 1 و 1 2 2 1 3 3 و 2 دیگه میشه 5 54. سوال 28 کوسیکن مربع x بر سیکن مربع x ضرب کوتانجانت مربع x منفی 1 است. کوسیکن مربع چون معکوس ساین است میگیریمش 1 بر ساین مربع x.
سیکند مربع، سیکند معکوس کوساین است، 1 بر کوساین مربع x میشه و کوتانژنت مربع رو نشون میکنیم کوساین مربع x بر ساین مربع x منفی 1. اول کوساین مربع کرد، کوساین مربع خلاص، 1 بر ساین مربع، در مخرج هم 1 بر ساین مربع میمونه، اونو که دیگه خلاص اینجا مکمل 1 میمونه، منفی 1 آخر باشه، 1 منفی 1 0. به سوال 29 یک لیمیت است، لیمیت x تقرب به طرف لایتنی، هر وقت تقرب به طرف لایتنی باشه x در صورت در مخرج در دیش باشه، اگر اشکال دیگه در صورت مخرج پیدا هم شوه بازم شکل لایتنی بر لایتنی تصور میشه یا وجود شکل لایتنی بر لایتنی سوال می باشه. بر حل کردن لیمیت های لایتنی بر لایتنی بلندترین توان را پیدا میکنیم. در سوال فقط یک دانه x است، اونم بلندترین توان است در صورت و در مخرج هم، و هر دوش این چیز است، جذر 5x و جذر x، یعنی اگر از حالت جذر اگر رفعش کنیم x بتوان 1 بر 2 x بتوان 1 بر 2 است، این بلندترین توان است، هم در صورت وجود داره هم در مخرج، از خاطر نسبت ضرایبشان حل سوال میشه. خیلی جذر 5 بر جذر 1 که جذر 1 است، تنها جذر 5 بر 1 که نتیجه میشه تنها جذر 5. سوال بعدی، انتگرال جذر کوساین مکعب x بر کوساین x ضرب جذر کوساین x dx. باید کلیتون بفهمین که جذر یک عدد به توان 3 مساوی به خود عدد ضرب جذر زو جذر معدد بوده میتونه، یه دو رابطه که دیگه مساوی است، چرا که مکعب را میشه ما خود با a مربع و a تبدیل کنیم، جذر مربعش a میشه که بیرون جذر مبرای a داخل جذر میمونه، اون a جذر a میشه. به این شکل جذر کوساین مکعب x امرای کوساین x ضرب جذر کوساین x مساوی است، به خاطر از اینکه کوساین x مکعب را میشه کوساین مربع x ضرب کوساین x در زیر جذر نوشته کنیم که جذر کوساین مربع باز کوساین است و یک دانه کوساین زیر جذر میمونه. یعنی صورت مخرج که دیگه مساوی است که مساوی بودن اینا هم دیگه خلاص میشن. در حقیقت از ما خود انتگرال 1 نظر به x را پرسان کرده، انتگرال 1 یا عدد ثابت 1x میشه دیگه. جمع سی در آخر هر انتگرال نامه این باید نوشته شود. سوال 31 سوال مشابه به سوال 29 است. لیمیت x قرب به طرف لایتنی از جذر 3x مثبت 3 مثبت جذر 3 بر جذر x مثبت 1 مثبت 1. اگر لایتنی رو وضع کنیم باز در صورت مخرج چون x وجود داره شکل لایتنی بر لایتنی میگیره، از مخاطر بلندترین توان پیدا میکنیم. بلندترین توان باز جذر x است در هر دو، هم در صورت هم در مخرج، و چون در دوش بلندترین توان وجود داره ضریب ها رو میگیریم. در بالا جذر 3 ضریب است، در پایین ضریب x جذر 1 است که جذر 1 باز 1 خواهد شد، یعنی جذر 3 حل سوال میشه. و سوال 32 پرسان کرده که مشتق مرتبه اول وای مساوی به کوساین مربع x بر 2 را محاسبه کنید. بسیار ساده به ترتیب مشتق گرفته میریم. اول مشتق از توان، توان ضرب ضریب از توان 1 کم 2 ضرب ضریب 1 2 از کوساین به توان 2 1 کم کوساین به توان 1 x بر 2 میشه. این مشتق توان شد که توان ضرب ضریب و از توان 1 کم کردیم. بعد از او مشتق داخل توان که داخل توان کوساین x بر 2 است. اول مشتق کوساین چه میگیریم؟ مشتق کوساین منفی ساین میشه. این هم شد مشتق کوساین. از توان مشتق گرفتیم، از کوساین مشتق گرفتیم، x بر 2 مانده. مشتق x بر 2 مشتق xش 1 میشه، مخرج غرض نمیگیری، اون 1 بر 2 بازی 2 امر 2 که در اول از خلاص میشه، علامه منفی میمونه، کوساین x بر 2 ضرب ساین x بر 2 میشه که اینطور نوشته کنیم منفی ساین x بر 2 ضرب کوساین x بر 2. بر سوال 33 پرسان شده که f x مساوی به x مکعب مثبت 3x مربع مثبت 1 تابع داریم. مشتق دومش در کدام نقطه صفر میشه؟ مشتق دوم صفر است، x چند باشه که مشتق دوم صفر شود؟ برای این کار شما مشتق اول میگیرین. مشتق اول سوال مساوی به توان ضرب ضریب از توان 1 کم 3 ضرب 1 3 از x به توان 3 کم x به توان 2 باز توان ضرب ضریب 2 ضرب 3 6 از x به توان 1 کم x به توان 1. مشتق مثبت 1 به صفر میشه چون عدد ثابت است. بعد مشتق دوم پیدا میکنیم چون مشتق دوم را گفته که صفر میشه. خیلی 2 ضرب x مساوی به 2 ضرب 3 6 از x به توان 2 کم x مشتق 6x چون توان x 1 است، 1 ضرب 6 6 از x به توان 1 کم x به توان 0 نوشته نمیشه، یا x به توان 0 1 است
ضرور نیست وقت خود را پشت زایی کنیم. حالا گفته که با کدام قیمت اینال اینمی 6x مثبت 6 یعنی مشتق دوم مساوی به 0 است. برای از کار شما 6x مثبت 6 را مساوی به 0 میمانه. وقت مساوی به 0 بانیم مثبت 6 به اون طرف بره میشه منفی 6. بعد زی 6 هم امره 6 اون طرف خلاص x مساوی به منفی 1 میشه. یعنی اگر x منفی 1 باشه مشتق دوم 0 است. سوال 34 داریم که لیمیت x تقرب به طرف لایتنی از جذر 2 بر x جمع 5 رو محاسبه کنید. شما لایتنی رو وضع کنید. جذر 2 تقسیم لایتنی عدد تقسیم لایتنی میشه 0 جمع 5 0 جمع 5 5 است. و سوال 35 برای سوال لیمیت x تقرب به طرف لایتنی از جذر 2x مثبت 1 بر 2x مثبت 1 پرسان شده. بازم لایتنی وضع کنیم. شکل لایتنی بر لایتنی میگیره. بالا x به توان 1 بر 2 یا جذر x بلندترین توان است. در مخرج x به توان 1 بلندترین توان است. 1 بر 2 0.5 کوچک است. 1 زیاد است. خیلی بلندترین توان تنها در مخرج است. هر وقت بلندترین توان تنها در مخرج باشه حل لیمیت لایتنی بر لایتنی میشه 0. در سوال 36 میگه 15 مریض داریم. احتمال شفایابیشون از یک مریض 0.4 است. احتمال از یک از نیم 15 مریض 5 مریض شفایاب شود چند است؟ مریضی که او را حساب کنیم احتمال ناکامی را حساب میکنیم. احتمال ناکامی یک منفی احتمال کامیابی است. احتمال کامیابی که 0.4 باشه یک منفی 0.4 میشه 0.6. حال آزمایش برنامه فرمول چطور است که احتمال کامیابی x مساوی به m تجربه از ترکیب n بالای m ضرب p به توان m ضرب q به توان n منفی m حساب میشه. اینجا n 15 است، m 5 است، p 0.4 است، توان از m است که m باید باشه 5 و q است 0.6. توان از باید باشه n منفی m 15 منفی 5 که میشه 10. سوال 37 میگه که آزمایش برنامه یک آزمایش تصادفی است که نتیجهش یکی از جوابات ذیل است. خب نتیجه آزمایش برنامه یا کامیابی است یا ناکامی. پس جواب اول درست است. سوال 38 تابع شاخه‌ای است که fx مساوی به 5x منفی 1 و x بر قیمت‌های زیادتر مساوی به 0 و کوچک 0. fx مساوی به 5x منفی 1 و x بر قیمت x بزرگ مساوی به 0 و x کوچک از 0. حالا پرسان شده که f2 منفی f منفی 1 را پیدا کنه. چون 2 از 0 بزرگتر است از خاطر در اینجا قیمت گذاری میشه. 5 ضرب 2 10 منفی 1 هم میشه 9 و منفی 1 از x که از 0 که کوچکتر است اینجا وضع میشه. به جای x منفی 1 وضع کنیم خود منفی 1. این منفی که منفی داخل ضرب شو مثبت میشه 9 جمع 1 هم میشه 10. سوال 39 میگه که زید 1 مساوی به 2 منفی m مثبت 3i و زی 2 مساوی به 2n منفی 4 مثبت 3i و میگه دو عدد که دیگه مساوی است. زی 1 مساوی به زی 2 است. حالا چیزی را که از ما پرسان شده یه از قیمت n و m چند میشه. خب اگر این دو عدد که دیگه مساوی باشن به ایمانو که عدد حقیش همراه عدد حقیش مساوی است و عدد ماهمی ضریبش همراه ضریب عدد ماهمی مساوی است. عدد حقی ضریب در زی 1 2 است، در زی 2 n منفی 4 است. پس 2 را همراه 2 n منفی 4 مساوی میمانیم. 2n منفی 4 و 2 باید با هم مساوی باشند. منفی 4 از مساوات صبر مثبت 4 میشه. اگر روشن کار کنیم مثبت 4 منفی 4 به مثبت 4 مثبت 4 همراه 2 6 میشه دیگه. و بعد از اختصار کنیم 1 2 2 3 2 6 اون قیمت n مساوی به 3 پیدا میشه. وقتی میخوایم قیمت m را پیدا کنیم ضریب i تنها m مثبت 3 نیست، یک دونه علامه منفی هم داره، یعنی منفی m
مثبت 3 مساوی به ضریب آی در پایین 3. اول اطراف ضرب یک در منفی میکنیم که علامه از بین بره، میشه منفی رو در داخل ضرب کنیم. اطراف ضرب منفی به نظر ما بهتر است. اینجا میشه ام مثبت 3 به خاطر منفی که منفی 9 که ضرب میشه مثبت میشه و منفی 1 ضرب 3 او طرف منفی 3 میشه و این 3 را بالای جان از منفی 3 او طرف که اگر ببریم اون ام مساوی به منفی 3 داریم. مثبت 3 دیگه ایسی به یه منفی 3 منفی 3 همراه منفی 3 منفی 6. سوال 40 میگه که y مساوی به تانجنت x مربع جمع 1 است. dy بر dx حساب کنین. dy بر dx یعنی مشتق بگیرین نظر به x. وقتی مشتق y را نظر به x بیرم اول میشه که مشتق تانجنت بیرم که شود سیکنت مربع. مشتق تانجنت سیکن مربع است. سیکن مربع زاویه‌اش خودش میمونه x مربع مثبت 1. بعد از او مشتق x مربع مثبت 1 باید بگیریم. مشتق x مربع از 2x از 1 چون عدد ثابت را 0 خیلی فقط 2x رو دو طرف نه در اول من حیث ضریب نشته میکنیم. سوال 41 ساین a مساوی به 1 بر 3 است. کوساین 2a را گفتم محاسبه کنین چون a بزرگتر و همچنان گفته a بزرگتر از 0 است. خب بر کوساین 2a 3 فرمول داریم. هم کوساین مربع a منفی ساین مربع نشته میتونیم، هم 1 منفی 2 ساین مربع، هم 2 کوساین مربع منفی 1. بر کوساین 2a اینی 3 فرمول وجود داره. فرمول اصلی و اساسیش فرمول کوساین مربع a منفی ساین مربع است. حال اگر شما به جای کوساین مربع 1 نشته کنین و دیگر باید 2 تا نشته کنین. اگر به جای ساین مربع بخواین 1 نشته کنین باید کوساین مربع 2 تا نشته کنین. و کلیه زی رابط مساوی به کوساین 2a بشه. حال از ما خودت کوساین 2% شده در سوال ساین ای را داده، کوساین ای نداده. خیلی فرمول چون کوساین داره، فرمول کوساین داره کار نمیشه، این فرمول کار میشه. قیمت ساین ای 1 بر 3 است. و 1 بر 3 که وضع کنم 1 منفی 2 ضربه 1 بر 3 مربع به خاطر ساین مربع است. وقتی مربع میشه 1 منفی 2 ضربه 1 مربع 1 و 3 مربع 9. وقتی ضرب کنیم 1 منفی 2 بر 9 غیر واجب 9 ضرب 1 9 9 منفی 2 میشه 7 7 بر 9. خب سوال 49 سیکنت x بر 1 جمع تانجنت x منفی 1 جمع تانجنت x بر سیکنت x. بر محاسبه کردن سوال کسری معمولا اگر همونطور یک شکل می باشه شما میتونین که از مخرج مشترک گرفتن استفاده کنین بر افاده مثلثاتی. مخرجی جاست 1 جمع تانجنت x، مخرج دیگهش سیکنت x، حاصل ضربشان مخرج مشترک میگیریم. حالا هر دوش تقسیم 1 جمع تانجنت x شود سیکنت میمانه. سیکنت ضرب سیکنت سیکنت مربع x است. با این ترتیب اگر هر دوشان تقسیم سیکنت شود 1 جمع تانجنت میمانه و 1 جمع تانجنت ضرب صورت هم که 1 جمع تانجنت است 1 جمع تانجنت مربع x میشه. میبخشین 1 جمع تانجنت x کل مربع چون 2 دانه شد. حالا انکشاف میتیم میشه سیکنت مربع 1 جمع تانجنت مربع نشته کنم. سیکنت مربع 1 جمع تانجنت مربع است. منفی 1 جمع تانجنت x کل مربع انکشاف میتیم. اول 1 مربع میشه که 1 شود مثبت بعد از 2 چند از 1 2 ضرب 1 2 2 تانجنت x میشه بعد تانجنت مربع میشه بر مخرج 1 جمع تانجنت x ضرب سیکنت x داریم. در صورت علامه منفی را در داخل وقت ضرب کنیم 1 جمع تانجنت مربع x میشه منفی 1 منفی 2 تانجنت x و همچنان منفی تانجنت مربع x بر مخرج 1 جمع تانجنت x ضرب سیکنت x. خب منفی تانجنت مربع امر مثبت تانجنت مربع 0 میشه. منفی 1 با مثبت 1 0 میشه. میمونه منفی 2 تانجنت x بر
یک جمع تانجانت اکس ضرب سیکنت اکس. خب حال منفی 2 باشه، تانجانت اکس را نشته میکنیم ساین اکس بر کوساین اکس. مخرجم یک جمع تانجانت اکس باشه، سیکنت اکس یک بر کوساین اکس نشته میتونم. در کسر الکسر یک در میان اختصار شده میتونه، کوساین اکس که کوساین اکس خلاص میشه، منفی 2 ساین اکس در صورت میمونه و همچنان در مخرج یک جمع تانجانت اکس. ببینیم در جواب است. بله در جواب است. انتگرال 0 تا 10 اف اکس نظر به اکس 17 داده در سوال 43. انتگرال 0 تا 8 اف اکس را 12 داده از 8 تا 10 را پرسان کرده. خب انتگرال بزرگشان 0 تا به 10 انتروال کلان امی است از اف اکس نظر به اکس مساوی به میشه که شما از 0 تا 10 انتگرال که یک مساحت است رو به 2 حصه تقسیم کنین و انتگرال 0 تا به 8 را علیحده حساب کنین. جمع انتگرال 8 تا به 10 را علیحده. خب انتگرال 0 تا به 10 اف اکس قیمت چه است 17. انتگرال 0 تا به 8 قیمت چه است 12 مساوی به 12 جمع انتگرال 8 تا به 10 همین معلوم است. بر محاسبه کردنش 12 از بساط میبریم میشه 17 منفی 12 مساوی به انتگرال ما. هفته منفی 12 میشه 5 مساوی به انتگرال ماست هرچی که هست.